الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با عرض سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون آرزوی خیر و سعادت میکنم و تندرستی و سلامتی. امروز در ادامه بحثی که در 2 هفته گذشته داشتیم، گنج پنهانی که وجود دارد در استماع و گوش فرا دادن و این چقدر مهم هست و باید چقدر به اون پرداخت. موضوعی است بسیار بسیار مهم. لذا کسب مهارت استماع کردن و گوش فرا دادن یکی از مهمترین قضایایی است که باید به اون پرداخته بشه و ما مرتباً خودمون رو برای اون آماده کنیم. ببینید اهمیت این موضوع بسیار زیاد هست، مهارت استماع کردن و گوش فرا دادن. وقتی که شما گوش فرا میدید به موضوعی و این مهارت در واقع مهارتی است که با تمرین کردن اون رو می توانید به دست بیارید و به اون بپردازید، ولی اگر این مهارت رو کسب نکرده باشید و نتوانید اون رو به دست بیارید، شاید دیرتر به نتایجی که میخواید برسید. من میخوام در مورد این اکتساب مهارت استماع یه چیزهایی رو به شما بگم، یعنی کسب مهارت گوش فرا دادن درست که شامل چند موضوع هست. یکی فهم رو برای شما ایجاد میکنه، دوما شمولیت اون موضوع رو، چیزی از دستتون نمیره، یعنی شما اولا میفهمید طرف مقابل چه میگه، دوما با استماع کردن و گوش فرا دادن درست چیزی از قلم نمیفته، همه رو درک میکنه. اینطوری نیست که وقتی مثلا شما درست گوش نمیدی، طرف مقابل حرف میزنه، نصفشو میفهمی، نصف دیگش چون حواست نبوده، چون به اون اهمیت ندادی، چون مهارت نداری در گوش دادن، باعث میشه نصفشو فراموش میکنی و کاری که قرار انجام بدی بر اساس اون نصف انجام میدی. چه بسا کلن کارت ناقص بشه به خاطر همین موضوع. اگه درست بفهمی طرف مقابل چی میگه و هیچی از قلم نیفته، اون وقت همه مجموعه اون کلام رو کنار هم قرار میدی و درست میفهمی. این در حق همه هست. موضوع بعدی که برای اهمیت داره و در مسئله استماع و گوش فرا دادن هست، یاد ماندن هست. تذکر و یاد آوری اون هست و اینکه به یادت بیاد چه گفتن. وقتی خوب گوش میدی، حرف مردم رو خوب میفهمی. دوما چیزی از قلم نمیفته. سوما فراموش نمی کنی. ولی وقتی بد گوش میدی یا گوش نمیدی، طرف چیزی بهت میگه، هنوز نفهمیدی چی میگه، گوش ندادی خوب، میگی بله گرفتم، میری اونجا کارو میخوای انجام بدی، میبینی ناقص. یکی رو انجام دادی، 10 تا رو فراموش کردی و این ضعف بزرگیه. لذا دستورات دینی به این موضوع بسیار زیاد است. فبشر عباد الذین یستمعون القول فیتبعون احسنه. فرمود که مژده بده بندگانم را، آنان که یستمعون القول، یستمعون این گوش فرا میدهند، به گفته ها گوش فرا میدهند و از بهترین آن تبعیت میکنند. فیتبعون احسنه، به همه گوش دادن ولی از احسن آن، بهترین آن پیروی میکنند و آن را انجام میدهند یا میپذیرند. لذا اینه که خیلی لازمه که این 3 موضوع، این 3 امر در واقع در موضوع مهارت گوش فرا دادن نهفته است. یکی فهم، 2 کامل فهمیدن، یعنی چیزی از قلم نیفتاد، 3 فراموش نمی کنی. پس سعی کنیم که این مهارت رو یاد بگیریم. برخی از اهل علم میگن که کسب این مهارت نیاز دارد به آمادگی برای گوش دادن، الاستعداد للاستماع، یعنی آمادگی داشته باشه برای اینکه گوش فرا بدیم و همچنین متابعه کردن و پیگیر بودن و اینکه ذهنت مشغول چیزهای دیگه ای نباشه. یاد بگیر در لحظه باشی.
یه آدمی مثلا میبینی در لحظه نیست، در این لحظه داره با تو صحبت میکنه، مشغول چیزای دیگریه که در جای دیگر، یا مشغول به آینده است یا مشغول به گذشته. اون وقته که ذهن و تمرکز ذهنی نداره، نمیتونه تمرکز کنه و نمیتونه بفهمه طرف مقابل چی میگه. لذا باید حتما این به تمرین میشه. یعنی شما اگه تمرین کنید، مرتب تمرین کنید که زیاد گوش بدید، دقت کنید و چیزهایی که شواغلی که وجود داره رو از ذهنتون بیرون کنید. موضوعی که لازمه در اینجا اضافه کنم این که آمادگی فکری داشته باشید برای اینکه این گفتار رو به درستی بفهمید. مقدماتش رو آماده کنید. ببینید همه مذاکرات، همه گفتگوها، همه حوارها، گفتگوهای خانوادگی، گفتگوهای دوستان، درد دل کردن دیگران، مذاکرات تجاری، مذاکرات غیر تجاری، کسب علم نافع، همه اینها نیاز به این موضوع داره. به قول ابن القیم که قبلا گفتم میگه اساس عقل و اساس ایمان و اینا همه در استماعه. بنده میگم اساس اخلاق و اساس محبت و اساس ارتباط قوی و ناجح شدن در دنیا باز بر اساس استماع درسته. این هاست که راهگشا هست و مستمع نبودن و گوش فرا ندادن به درستی خلل‌ها و ایرادها و اشکال‌های بسیار زیادی رو ایجاد می‌کند. گاهن کسی اومده نیت و قصدش خیره، داره با تو حرف میزنه، ولی چون درست گوش نمیدی فکر میکنی داره با تو داره بهت بد میگه یا شر تو رو میخواد. ولی وقتی درست گوش بدی، حتی اگر طرف شر تو هم بخواد، قصد و نیتش هم بد باشه، میتونی بفهمی که قصدش چیه و از شرش خودت رو حفظ کنی. و این پس 3 مهارت در اینجا وجود داره. 3 مهارت کمک میکنه به مهارت استماع. یکی مهارت فهم بود، اینکه درست بفهمیم. دوما مهارت استیعاب بود، یعنی همه رو در بر بگیره. و سوما مهارت یاد آوری کردن. میگه مهارت استیعاب، میگه این مهارت نیاز دارد به قدرت بر فهم افکار دیگران. نه تنها فقط حرف رو بشنوی، بلکه معنا رو بفهمی. این بهش میگن استیعاب. کلیت موضوع رو بفهمی، جزء این حرف زدن ها رو به هم ربط بدی و بفهمی. و 4م هم یادآوری اون بود. چیزهایی که لازمه کمک میکنه به این که ما مهارت استماعمون خیلی قوی تر بشه و جزء مقومات و اساسیات یک حسن استماع هست، اینه که اولا اهمیت موضوع رو بدونی. با هر کسی وارد گفتگو میشی اهمیتشو بدون. اگه در طالب علم هستی، در درس کلاس قرار گرفتی، در کلاس درس نشستی، بدون که چقدر مهمه. بدون که تو داری وقت صرف میکنی، بدون که تو اومدی یاد بگیری، قراره چیزایی رو در اینجا یاد بگیری. اهمیت موضوع رو برای خودت آشکار کن و وقتت رو هدر نده جایی بشینی در حالی که اهمیتش رو نمیدونی. سر یک کلاسی میری، فقط میخوای وقت رو تموم کنی، گویی اینکه این وقت اهمیت نداره، در حالی که مهمترین چیز در عمر انسان وقتش هست. پس سعی کنید که اون چیزها رو خوب یاد بگیرید. پس اول اهمیت این رو احساس کنید. دوما با تمام وجودت رو به کسی که داره حرف میزنه بیست و قرار بگیر. اینطوری نباشه یک طرفت به سمت او باشه، یا اون داره حرف میزنه تو سرت پایین باشه، اون داره حرف میزنه رود به این طرف رود به اون طرف، یا خودتو مشغول چیز دیگه ای میکنی. اینها همه غلطه و هم خلاف ادبه و هم خلاف استماع درسته. شما اگه میخوای یک شنونده خوب باشی، باید میگه اقبل علیه بوجهک، روبروش قرار بگیر و مستقیما به اون نگاه کن و دقت کن در گفته‌هاش، و اگر چیزهایی در ذهن تو مشغولت میکنه همه رو کنار بذار. میگه چیکار بکن؟
اقبل بالوجه نحو المتحدث و استخدام حاسة البصر للمساعدة في الاستماع. تنها این نیست که نگاش کنی، از چشمت کمک بگیر برای اینکه بفهمی. درست نگاه کن، هدفت شنیدن باشه. موضوع دیگری که کمک میکنه و لازمه کمک میکنه به اینکه یک استماع درستی باشه، گاهن اگه لازم بود توضیح نکته های کوچیکی رو بخوای توضیح بده، نه اینکه زیاد حرفش رو قطع کنی. خوب گوش کن، اگر جاهایی بود که ظریف نیاز به توضیح بود ازش توضیح بخوای. این کمک میکنه به یک استماع درست. و لذا اینه که خیلی مواقع لازم است که ما این چیزها رو به درستی مراعات کنیم. ببینید چقدر آیات زیادی در قرآن کریم اومده در این باب و اهمیت این رو زیاد کرده است و لذا مهم اینه که ما این مهارت رو به درستی کسب کنیم و اون رو یاد بگیریم. یاد گرفتن این مهارت دردسر زیادی ندارد، کافیه که اهمیت اون رو بدونی. دوماً با تمام وجودت واقعا حاضر بشی، اهمیت وقت تو بخونی، از چیزهایی که باعث میشه که ذهنت رو درگیر کنه خودتو آزاد کن و ذهنتو درگیر نکنی. و مسئله بعدی این که بدان چه هدفی داری در این که استماع میکنی. حتی اگر به درد دل دیگران گوش میدی، بفهم که هدفت کسب اجره، هدفت اینه که این انسان میخواد چیزهایی رو بگه، خودش رو تخلیه کنه، این رو هم بفهمی. این ببینید یک امر عادی هست. بعد اینکه گوش دادی حرفاشو زد، اگه تونستی باش همراه میشی و تخفیف میدی از اون سختی و معاناتی که ایشون درش هست. ولی اگر نه، لازم به نصیحت بود نصیحت میکنی، لازم نبود همین که داری گوش میدی خودش یک عالمه بهش کمک کردی. در گفتگوهایی که در خانواده هست این مهارت بسیار مهمه. وقتی که همسرت داره حرف میزنه تو فقط گوش بده. گوش بده، اگر گله داره، اگر ناراحته، اگر عصبانیه، اگر هر چی هست، بشین لبخند بزن، کمکش کن که حرفاش رو بزنه. قطع نکن، بلکه کمک کن هر چی داره در دلش بگه. بذار بگه و تخلیه بشه از اون چیزی که داره میگه. یا اگر میخواید در مورد هر موضوعی شما میرید خواستگاری، بذار طرف مقابل همه خواستهاش رو بگه. شما قراره حل اختلاف بکنید بین دو نفر، اجازه بده درست حرفاشون رو بزنن. این استماع درسته که بهشون به درستی گوش فرا بدی. و عرض کردم اما برای طالب علم این سه مسئله لازمه: یکی فهم درست، دوما استیعاب کل موضوع و سوما بحثی که وجود داره بحث یادآوری و تذکر و اینکه این رو فراموش نکنی. مردم کسانی رو دوست دارن که به حرفاشون به خوبی گوش میدهد و لذا این موضوعی نیست که بشود اون رو به راحتی ترک کرد و کنار گذار. لذا یکی از نعمت‌هایی که خداوند به بندگان خاص خودش میده اینه که قدرت بهش میده که پیام حق رو بشنوند. ببینید خداوند چه میفرماید در مورد منافقین: ولو علم الله فیهم خیرا لاسمعهم ولو اسمعهم لتولوا. میگه اگر خدا میدید که خیری در اینها هست، به اونها میشنواند، یعنی پیام حق رو به گوش اونها میرسوند، نه به گوششون فقط بشنوند. خب مشرکین و منافقین در زمان پیامبر میشنیدن آیات رو، اما استماع نمی کردن. یعنی فهم نبود، استیعاب نبود، تذکر نبود، پند نبود، تبدیل به عقل نمی شد، فقط صدا رو میشنیدن. و وقتی هم که قرآن رو میشنیدن در فکر این بودن که چگونه اون رو رد کنن، در فکر این نبودن که اون رو بفهمن که ببینن آیا واقعا حقه. لذا خداوند فرمود اگر در شما خیری بود خداوند به شما گوش شنوایی میداد. و این خیلی نقطه مهمی است که در بیان اهمیت و فضیلت همین
شنیدن هست و استماع کردن هست. در نتیجه این رو باید بدونیم که اگر شما واقعا دارای گوش شنوایی هستید، بدانید که خیر درتون هست که خداوند این فضیلت و این مکانت رو بهتون داده. بعضی فکر میکنن اگر میگه من نمیخوام بشنوم، یعنی میخواد طرف بگه تو هیچ حرفی نزن، دیگه نمیخوام بشنوم، هیچ حرفی نباشه. و این یکی از اخلاقهای بد هست. اما اخلاق نیکو این هست که استماعی وجود داره و شنیدنی وجود داره. اما ببینید در اهل کتاب میگه ابن طبری یک روایت رو از ابن زید آورده، میگه ان اهل الكتاب كانوا يقولون ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم يوهمون انهم يعظمونه. یه حرفی میزدن، در واقع قصدشون این بود که بگن پیامبر رو مذمت کنن. یقولون هو اذن، میگفتن پیامبر گوشه، یعنی هم میشنوه، هر کی هر چی بهش گفت میشنوه. میخواستن پیامبر رو مذمت کنن به این کارشون و به این شیوه و یدعون له و هم یدعون علیه بذلك و کل میگفتن سماعون، میشنود زیاد. لذا خداوند در قرآن کریم هر جایی که بحث شنیدن رو کرده است برای اهل ایمان نشانه خوب هست و اما هر جایی که مذمت کرده است اهل کفر و نفاق رو از اونها سلب کرده از شنیدن رو. ببین میفرماید لهم قلوب لا یفقهون بها و لهم آذان لا یسمعون بها و لهم اعین لا یبصرون بها اولئک کالانعام. میگه دل دارن اما فقه ندارن، فهم ندارن. گوش دارن اما شنوا ندارن، نمیشنوند. و دیده دارن، چشم دارن اما بصیرت ندارن. مانند حیوانات. حیوان که میبینه، میشنوه. اون بشرها میبینن و میشنون، ولی نتیجه این دیدن و شنیدن ها قدرت استماع ندارن، همونی که اساس ایمانه. و میبینن اما عبرت نمیگیرن، میشنون اما قبول نمیکنن، دلشون هم هست اما فهم وجود نداره. مثل حیوان هم همه اینها رو داره اما فهم نیست. شما بشین یک ساعت سخنرانی بکن برای یک حیوان، هیچ نتیجه نخواهی گرفت. نه اینکه صدای تو رو نمیشنوه، میشنوه اما هیچ نتیجه از اون حاصل نخواهد شد. لذا به این جا رسیدیم که اهمیت شنیدن و گوش فرا دادن چقدر مهم هست. یک گنج مهمی است که دروازه های موفقیت رو، دروازه تدبر رو، دروازه فهم رو به روی شما باز میکنه. وقتی که قدرت و مهارت شنیدنی داشتی، این مهارت به تو کمک خواهد کرد که بفهمی، کمک خواهد کرد که موضع گیری درست داشته باشی و صاحب بصیرت بشی. و این چیزی است که ما در جامعه امروزمون، در روابط اجتماعیمون، فردیمون به اون نیاز داریم. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. همه شما عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.